مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها به آزادی و دخل‌ناپذیری شخصی حقوق دارند. مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها به حمایه ثمره بخش دولت از زورآوری، جراحت‌های جسمانی، تهدید و ترساندن چی از طرف شخصان منصبدار دولتی و چی از طرف شخصان علاهیده، گروه‌ها یا مؤسسه‌ها حقوق دارند. همه گونه تفتیش شخصیت مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها از طرف شخصان منصبدار مقامات حفظ حقوق موافق رسمیات مقرر نموده قانون انجام داده می شود. مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها نباید تنها یا یک جایه با دیگران خودسرانه به حبس گرفته شوند یا در حبس نگاه داشته شوند. آنها نباید از آزادی محروم کرده شوند مگر از روی اساس و ترتیباتی که قانون مقرر کرده است. به مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها که به حبس گرفته می شوند، از لحظه‌ای به حبس گرفتن به قدر امکان با زبانی که آنها می فهمند درباره سبب‌های به حبس گرفتنشان و به تأخیر، درباره همه گونه عیبداری که نسبت آنها اعلان می شود خبر رسانیده می شود. مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها که با گمان صادر نمودن جنایت حبس و یا بازداشت می گردند، بدون تأخیر به نزد سودیه یا دیگر شخصی منصبداری که از روی قانون وکالت حاکمیت سودی را دارد آورده شده به تفتیشات سودی در مهلت‌های عاقلانه یا به آزادشوی حقوق دارند. در حبس در انتظار بررسی سودی نگاه داشتن قاعده عمومی به شمار نرفته، آزاد کردن آنها می تواند با پیشنهاد کفالت حاضر شدن به سود، حاضر شدن به محاکمه سودی در همه دیگر مرحله های آن و در مورد ضرورت حاضر شدن برای اجرای حکم تأمین کرده می شود. در حالتی به حبس گرفتن یا در محبس نگاه داشتن یا تا سود در حبس نگاه داشتن و یا به این یا آن شکل بازداشت شدن مهاجر مهنتی یا اعضای عائله او. به مؤسسه های کنسولی یا دیپلماتی دولتی اصلی او یا دولتی که از منفعت های این دولت نمایندگی می کند، اگر او در این خصوص خواهش کند فوراً خبری به حبس گرفتن یا بازداشت شدن و سبب های آنها رسانیده می شود. شخصی دخلدار حقوق دارد که به مؤسسه های نامبرده تماس بگیرد. همه معلومات شخصانی دخلدار که به مؤسسه های نامبرده فرستاده شدند فوراً به معلومات آنها رسانیده می شود و دستگیر شدگان نیز حقوق دارند که بدون تأخیر خبری به مؤسسه های نامبرده یا از آنها فرستاده را بگیرند. به شخصی دخلدار درباره این حقوق و حقوق هایی که از هر کدام شرطنامه های دخلدار برمی آیند، اگر آنها در مناسبت بین دولت های دخلدار قابل تطبیق باشند، در خصوص مکاتبه کردن و ملاقات کردن با نمایندگان مؤسسه های نامبرده و شرطنامه بستن با آنها دایر به نمایندگی کردن از حقوق های شخصی دخلدار فوراً خبر داده می شود. مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها که با سبب حبس یا دستگیرشوی از آزادی محروم شده اند حق دارند که در سود پرونده آغاز کنند تا که این سود تواند به تأخیر درباره قانونی بودن بازداشت آنها قرار برآورد و اگر دستگیرکنی غیر قانونی باشد در خصوص آزاد کردن آنها دستور دهد. در مورد اشتراک آنها در چنین محاکمه آنها از خدمت ترجمان شفاهی در حالت ضرورت رایگان استفاده میبرند اگر آنها زبان استفاده شونده را نفهمند یا با آن گپ زده نتوانند. مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها که از حبس و بازداشت غیر قانونی جبر دیده اند درباره جبران حقوق دارند و با مجازات حقوقی تقویت داده می شوند. ماده 16 کنونسیون بین المللی عاید به حمایه حقوق همه مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها